به نام خداوند رنگین کمان، خداوند بخشنده مهربان، خداوند زیبایی و عطر و رنگ، خداوند پروانه های قشنگ، خدایی که سرشار از آرامش است، طرفدار سرسبزی و دانش است، خدایی که ز بوی گل بهتر است و از نور باران صمیمی تر است. درود و مهر به همه شما عزیزان و همراهان من در چنل راز. امیدوارم هر کجای دنیا، هر ساعت از روز و هر جغرافیایی که هستی حالی خوب، لبی خندون، دلی شاد داشته باشی و امروز امید توی زندگیت سهم بزرگی داشته باشه. امروز علیرغم تمام دل مشغولیا، علیرغم تمام مشغله‌ها که پس ذهنت هست، درونت، در وجودت چیزی باشه که تو رو به حرکت بیاره، تو رو به سمت جلو هل بده و تلاش کنیم امروز یک نسخه بهتر از دیروز خودمون باشیم. چند ثانیه سکوت میکنم تا پس ذهنت فرصت داشته باشی که تمرکز کنی، تصور کنی، تجسم کنی، تخیل کنی هر آنچه که در انتظار به دست آوردنش هستی. خب اگر آماده ای بریم سراغ پیام امروز تا ببینیم کائنات در قامت کلام حافظ امروز چه پیامی برامون داره. غزل 432 از لسان غیب. حافظ شیرازی میگه: مخمور جام عشقم ساقی بده شرابی، پر کن قدح که بیمه مجلس ندارد آبی. وصف رخ چماهش در پرده راست ناید، مطرب بزن نوایی ساقی بده شرابی. شد حلقه قامت من تا بعد از این رقیبت، زین در دگر نراند ما را به هیچ بابی. در انتظار رویت ما و امیدواری، در عشوه وصالت ما و خیال و خوابی. مخمور آن دو چشمم آیا کجاست جامی، بیمار آن دو لعلم آخر کم از جوابی. حافظ چه می نهی دل تو در خیال خوبان، کی تشنه سیر گردد از لعمه سرابی. بریم با هم سراغ تعبیر و تفسیر این 6 بیتی، ببینیم چی برای امروز من و تو داره. قبلش یه نگاهی به تاریخش بندازیم. اول چیزی که به نظر میاد، یا بهتره بگم چیزی که مشخصه، اینه که این غزل مال ایام جوانی حافظه و احتمالاً این در استقبال از غزلهای عطار و شاه نعمت الله ولی و اوحدی یا خاقانی سروده شده، از اونا تأثیر گرفته و خیلی ها معتقدن که این یک برداشت عرفانی ازش میشه داشت. خیلی ها معتقدن که این یک حال و وصف خداگونه درش نهفته است. حافظ میگه که خمار آلوده جام عشقم و این خماری رو فقط با وصال میتونه درمون کنه و حالش خوب بشه و از ساقی میخواد که بهش شراب بده. بریم یه نگاهی به چند تا از این بیتاش بندازیم تا اون پیام کلی دستگیرمون بشه. تو بیت اول میگه: مخمور جام عشقم ساقی بده شرابی، پر کن قدح که بیمه مجلس ندارد آبی. حافظ داره از یه عشق واقعی حرف میزنه، عشقی که هوش از سرش برده. وقتی میگه مخمور جام عشقم یعنی اونقدر غرق عشقه که مستی شراب پیشش هیچه، اصلا به چشم نمیاد. از ساقی میخواد که براش شراب بیاره، اما منظورش فقط یک نوشیدنی نیست، اون داره از یک حس زنده حرف میزنه، یک انرژی، یک حال خوب که بتونه روحش رو تازه کنه. در واقع انگار منظورش اینه که با حالت طبیعی من نمیتونم وصف کنم اون چیزی که
از یار در سر دارم، اون چیزی که تصور میکنم انگار اینجا اون شراب فقط قراره بهش کمک کنه، نه اینکه قراره حالشو خوب کنه، که تازه ایشون سر ذوق بیاد و بخواد وصف کنه. در واقع داره میگه که قدح رو پر کن، چون بدون اون شور و عشق این مجلس این زندگی هیچ رنگی نداره. بدون عشق، بدون اون حس واقعی و زنده، هر جمعی بی روح و بی معنیه، مثل یک مهمونی که بدون موسیقی باشه. داره یادآوری میکنه که زندگی فقط گذر روزها نیست، باید یه چیزی توش باشه که دلتو بلرزون و بهت حس بده، همون عشقی که حافظ ازش مسته. توی بیت بعدیش جلوتر میگه وصف رخ چو ماهش در پرده راست ناید، مطرب بزن نوایی، ساقی بده شرابی. میگه بعضی حسا رو نمیتونی با کلمه توضیح بدی، اونقدر عمیق و خاصن که هر چی بگی کم گفتی. میگه چهره معشوقش مثل ماهه، اما نه اون ماهی که فقط قشنگه و یه نوری داره. میگه دل و ذهن رو با هم میگیره، تسخیر میکنه و هوش رو از سر میبره. بعد با یه لحن عاشقانه و یه کم طنازانه میگه مطرب یه آهنگی بزن، بابا ساقی یه شرابی بیار. میگه بذار با حال و شور و احساس، با موسیقی و عشق اون زیبایی رو بیان کنم. میگه کلمات خشکه، من بخوام بیام جمله بگم داداش این حق مطلب ادا نمیشه. در واقع داره میگه بعضی چیزها رو فقط با دل باید گفت، نه با زبون، اونم وقتی پای عشق و زیبایی در میون باشه. توی بیت بعدی که من معتقدم این شاه بیت این غزله و خیلی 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 هنرمندانه این اومده اینو تشبیه کرده. خب یه چیزی که جذاب میکنه غزلهای حافظ و نسبت به دیگر شعرا این پیچیدگی و چند بعدیشه، یعنی هر بار که تو بهش رجوع میکنی ممکنه یک معنی جدید ازش پیدا کنی. میگه شد حلقه قامت من تا بعد از این رقیبت، زین در دگر نراند ما را به هیچ بابی. میگه شد حلقه قامت من، میگه خمیده شدم. میگه از بس در خونه معشوق و بوسیدم قامت من مثل حلقه خم شده، یعنی اونقدر در خونش تعظیم کردم و ایستادم دیگه قامت من راست نمیشه. و با لحنی امیدوارانه شایدم طنزآمیز میگه حالا من اینقدر که این خاک در رو به پیشونی خودم مالیدم، اون رقیبم، اون دشمن عشقیم شاید دیگه منو از این در بیرون نکنه به احترام این همه ایستادگی من و منو نرونه از اینجا. و این چیزیه که تو وهله اول ما بهش میتونیم اشاره کنیم، ولی خب یک تفسیر عمیق‌تر هم داره، نمیشه اینقدر ساده گذشت از این ماجرا. توی نگاه عارفانه معشوق همون حق، همون آفریدگاره و در اشاره به آستانه حضور الهی داره. میگه من با عبادت، عشق و خضوع خودم رو حلقه وار خم کردم در آستانه او، در رسیدن وصال به اون یار الهی از غرور خودم گذشتم. میگه حالا که من انقدر با خلوص نیت میخوام وارد بشم، شاید اون رقیب، اون نفس، اون شیطان، اون هوای نفس دیگه یه کمی نگاه دلسوزانه نسبت به من داشته باشه و نخواد من از اون بارگاه الهی خارج بشم. و نکته لطیفش هم اینه که شد حلقه قامت من همزمان 2 معنی داره. میگه خم شدن از عشق و عبادت و تبدیل شدن به حلقه در، یعنی بخشی از آستانه در شدم و انگار حافظ میگه من دیگه خود این درم، من دیگه جزئی از این ماجرا هستم، پس بیرون کردنم از این آستانه دیگه ممکن
نیست. در انتظار رویت ما و امیدواری، در عشوه وصالت ما و خیال خوابی. از یه انتظار قشنگ داره حرف میزنه. اون انتظار پر از امید و خیال رسیدنه. میگه من هنوز چشم به راهتم، هنوز منتظرتم، چون باور دارم یه روزی میرسی. اما فعلا همه چی تو حد رویاست، تو حد یک خیال قشنگه، یه جور زندگی بین خواب و بیداری، بین واقعیت و رویا، جایی که هنوز دل نمیخواد ناامید باشه. انگار میگه حتی اگه فقط توی خیال هم با تو باشم باز هم ارزششو داره، چون همین خیال منو زنده نگه میداره، همین خیال منو حل میده، همین خیال منو به شوق زندگی، به شوق ادامه دادن، به شوق حرکت کردن وامی داره. و گاهی امید داشتن خودش نوعی وصله، چون تا وقتی که امید هست هنوز عشق زنده است، هنوز باور به یک ورای دیگه برای وصال داری. و بریم سراغ پیام کلی این غزل برای امروز من و تویی که تو این هیاهو و شلوغی‌های روزمره گاهی اوقات منتظر یک نشونه، منتظر یک اتفاقی هستیم که دلمون آروم بگیره. پیام میگه میخوای با راحتی زندگی کنی، میخوای شرایطو از دست ندی، در حالی که اونقدر توانایی داری، اونقدر در تو نهفته هست استعدادهایی که بتونی با موفقیت زندگی رو پیش ببری. پیام میخواد این رو به من و تو بگه. میگه بعضی موقع یک لحظه صبر کن، یک لحظه ترمز کن، یک لحظه تأمل کن، ببین چقدر درگیر این بازی زندگی شدی، ببین کجاها داری پافشاری میکنی، ببین داری دنبال چی میگردی. یه سری از چیزها هستن که من و تو برای خودمون اون رو میایم یک هدف میکنیم، ولی در واقع زمانی که بهش میرسیم میبینیم اون احساس رضایت قلبی دستگیرمون نشده. بعضی چیزا دلخسته میکنه من و تو رو، بعضی موقع میایم به این فکر میکنیم که برای چی داریم چی کار میکنیم. حافظ خیلی ساده و راحت داره میگه رها کن خیال و سراب و بذار کنار و دنبال چیزی باش که واقعا زندگی تو پر میکنه. وقتی جرأت میکنی دل بکنی از چیزی که تو رو اذیت میکنه، تازه مسیر درست خودتو پیدا میکنی. یه عشق واقعی، یک حس واقعی، یک اتفاقی که دلت رو خوش میکنه همیشه اونجاست، فقط باید دیدشو بهش نزدیک شد. پس اجازه نده چیزی که فقط به نظر خوب میاد جلوی راهتو بگیره. زندگی کوتاه، خوشی و عشق واقعی ارزش وقت گذاشتنو داره. پس خودتو، دلت رو آزاد کن و راهتو پیدا کن. و این بود پیام امروز. ممنونم که حوصله کردی و تا اینجا این پیام با من همراه بودی. اینو بگم و برم. وقتی که از ته دل بخندی، وقتی که هر چیزی رو به خودت نگیری، وقتی که سپاسگزار اون چه که هست باشی، وقتی که برای شاد بودن نیاز به بهانه نداشته باشی، اون زمان وقتیه که داری زندگی میکنی. بازی زندگی بازی بومرنگ هاست، اندیشه ها، کردار، سخنان ما دیر یا زود با دقت شگفت‌آوری به سمتمون برمیگرده. زمانی که آدم بتونه بدون هیچ دلهره‌ای آرزو کنه، هر آرزویی برآورده میشه. ما زنده به آنیم که آروم نگیریم، موجیم که آسودگی ما عدم ماست. پوینده باشی و پایدار.